قرآن به ما اجازه داده ار حاکمی را رعیت میتوانند یقه‌اش را بگیرند، یقه‌اش را بگیرند و به حسابش بکشند. هیچ کسی از حساب مستثنا نیست. این علت شما میبینید در طول تاریخ اونایی به عنوان دهری و کمونیست بزرگترین ظلمها را، بزرگترین اعدامها را، بزرگترین کشتارها را اونا به راه انداختند. حاکم یک چیزی میگوید و شما میگوید اونطوری نیست. اینجا اجازه دارید که به حاکم بگویید حرف شما باطل، غلط، قابل قبول نیست. کسی که مفسر قرآن باشد هیچ ظالمی را جواب نمیدهد. سعدی یک بیت شعری دارند در کتاب بوستان، اونایی که حکومت میکنند باید باب اول بوستان و گلستان را بخوانند و بدانند قانون حکومتداری چیست. سعدی میگوید به مردی، من میگم به والله که ملک سراسر زمین نیرزد که خونی چکد بر زمین. یک قطره خون یک انسان ارزشش بیشتر است که کل کره زمین را به شما بده. از نظر اسلامی